This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. مفرد و جمع. مرد، مردها. مرد، مردها. اسب، اسبها. اسب، اسبها. اسب، اسبا. اسب، اسبا. تمرین 19. بشنوید و تکرار کنید. آنها، آنها. اونا. اونا. پدرها، پدرها. پدرا. پدرا. پدرهایی، پدرهایی. پدرایی. پدرایی. کتابها، کتابها. کتابا. کتابا. کتابهایی، کتابهایی. کتابایی. کتابایی. یک کتابایی. یک کتابایی. چیزها، چیزها. یه چیزایی. یه چیزایی. آن بچه. آن بچه. 7 بچه. 7 بچه. آن 7 بچه. آن 7 بچه. بچه ها. بچه ها. بچه هایی. بچه هایی. آن بچه ها آمدند. آن بچه ها آمدند. اون بچه ها اومدن. اون بچه ها اومدن. همه رفتند. همه رفتند. همه رفتن. همه رفتن. همه آنها رفتند. همه آنها رفتند. تمام بچه ها رفتند. تمام بچه ها رفتند. همه شب. همه شب. تمام شب. تمام شب. همه شبها. همه شبها. تمام شبها. تمام شبها. این 5 پسر دوباره آمدند. این 5 پسر دوباره آمدند. این 5 پسر دوباره اومدن. این 5 پسر دوباره اومدن. این خانم ها کی اینجا آمدند؟ این خانم ها کی اینجا آمدند؟